سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم هر جایی که هستید و این ویدیو رو میبینید خوب و عالی باشید. ما امشب اومدیم به غرب تهران، اینجا خیابون ستارخانه نزدیک به میدون توحید. کلی رستوران و آب میوه فروشی و کافه توی این قسمت هستش و خیلی از مردم اینجا رو برای غذا خوردن انتخاب میکنن و شبها خیلی شلوغ میشه. میخوایم بریم با هم دیگه تو این ویدیو حال و هوای این خیابون رو ببینیم. بعد اینجا هم میریم به یه استریت فود دیگه و اونجا رو هم بهتون نشون میدیم. شماره 388 شماره 389
طلوع صادق آسیان من بیداریم باد گذشتن از مرز وجود مرگ آغاز راه قصه بوده راهی شدم نگو که زوده اون کسی که سر سپرده مثل ما عاشق نبوده اما اون که عاشقونه جون سپرده هرگز نبوده قیمت بعضی غذا هم بهتون بگم. پیتزا مخصوص 180,000 تومنه، پیتزا آمریکایی 220 تومنه و همبرگر هم 115 تومنه که در واقع که یه چیز نزدیک 2 تا 4 دلار خورده میشه قیمت غذاها که به دلارم بگم مخاطبای خارجی هم متوجه بشن.
دارچین زعفرون معجون. دوستای عزیزم، همونطور که بهتون گفتیم الان اومدیم به یه جای دیگه. اینجا گذر گردشگری هستش که توی جنوب غرب تهران نزدیک به خیابون استاد معین. اینجا به تازگی افتتاح شده و یه خورده خلوت‌تر از جاهای دیگه است، ولی حال هوای خوبی داره. یه آرامش خاصی هم اینجا داره که گفتم اینجا رو هم بیام و از حال هواش براتون ویدیو بگیرم که ببینید. بریم ببینیم قیمت غذاها اینجا چقدره. 160 تومن، 170 تومن، سیب زمینی 120 تومن، هات داگ یونانی 90 تومن. تقریبا هم اینجا قیمت ها بین $2 تا $4 هستش. دوستای عزیزم، همراهان همیشگیمون، خیلی ممنونیم بابت همه حمایتاتون، بابت اینکه این ویدیو رو هم لطف کردید و دیدید. امیدواریم که لذت برده باشید. ما همیشه سعی میکنیم که بهترین جا بریم، جای خوب بهتون نشون بدیم که ببینید و استفاده کنید. حتما نظرتون رو مثل همیشه به ما تو قسمت کامنت ها بدید. نظرات شما برای ما خیلی مهمه. مثل همیشه هم براتون آرزوی موفقیت و شادی میکنیم. مواظب خودتون هم باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.